بسم الله الرحمن الرحیم. یک بحثی که بسیار شیرین است و بسیار مفصلم ضمن تعلیمات اسلامی درباره‌اش بیان شده، او ایه که خدا، بنده مثلا یا انسان، یا در دیگه معنی شناخت حقیقی انسان. که شناخت حقیقی انسان چی است؟ شناخت حقیقی انسان به زبان ساده یا در جمله ساده ای است که انسان در مقام عبودیت خود را درک کنه که ما بنده خدا هستم. آخرین مرحله کمال انسانی است که خود در مقابل خدا هیچ کس خیال کنه. و رفا امیر مگه که انسان وقتی که ایر بگه که الحمدلله رب العالمین، ما حمد منم، ما ستایش منم خدایی که رب ازی کائنات است، رب ازی دنیا هست، رب عالمین هست. معنی چیزه که ما ضعیف هستم پروردگار علم، ما در مقابل از تو هیچی هستم. وقتی که انسان در زی مرحله رسید، وقت است که انسان تمام چیز را داره، البته از طرف خدا، نه از طرف خود. یعنی وقتی که انسان در مقام عبودیت رسید و در مقام ازی رسید که تمام چیزها از طرف پروردگار عالم هست، ما خو هیچی هستم. اونجا دیگه ای تمام چیز در حقیقت داره. درسته که میگه ما هیچی هستم در مقابل خدا، لیکن خدا میگه تو نه، تو بندی ما هستی، تو تمام چیز داری، لیکن او هم از طرف از ما هسته. انسان واقعا وابسته به خدا هسته. یعنی اگر متوق کنی انسان فقیر مطلق است، یعنی واقعا فقیر انسان. یک لمحه اگر آرتیک باید، یک لمحه اگر نفس انسان بنچونه، انسان از دنیا موره. لذا است که عبودیت باعث شرف و باعث عزت انسان میشه. امام علی علیه السلام میفرماید که الهی کفا بی عزن یا عزن ان اکون لک عبدا و کفا بی فخرا ان تکون لی ربا. شبها امام علی علیه السلام امی جمله که است بیان میکرد و در مناجات میکرد که برای عزت از من قص کافیه که ما بنده استم و برای از من قابل فخر است که تو رب از من هستی. یعنی تو نگفته تو الله از من هستی، تو ربی هزم هستی. یعنی مسلسل تو مر وجود درو میدی، مسلسل تو درو مربی هزم هستی، مسلسل تو مدبری هزم هستی. شبها امام علی علیه السلام فقرا را کمک میکرد و بس امی مناجات را میکرد. لیکن اگر در عصر از خود و عصر زمان مدرنیسم اگر تو کنی، اینها چی میگن؟ اینها امیر میگن که تمام چیزها انسان از طرف خود خواسته. انسان خود چی کسته، تمام کارها را در دست خود گرفته. خود انسان که است عقل چی کافی هست، تعلیمات اسلامی کافی نیست. آهسته آهسته ای طرز فکر، آهسته آهسته ای طرز سوچ ای افرادها را برد به طرف ازی که خدا را انکار کنه. دیسی لیبرال و سیکولرز که است که افکار مغرب که ما پیش ندفعم گفتم متاثر شده. آهسته آهسته درسته که اینها مگه خدا را قبول داره، لیکن در مستقبل قریب یا در مستقبل بعید اینها ایتیست جور میشن، اینها ملحد جور میشن، یا باز اینها ایتیست است خب میندازن دیگه. امروز هم اینا به ظاهر مگه خدا را قبول داره، لیکن افکار ملحدانه اینا دارن. اگر واقعا اینها خدا اگر مگه خدا را قبول داره، پس باید در تمام فیلدها باید خدا را قبول داشته باشه. در فیلد سیاست، در فیلد مسائل اجتماعی، در فیلد مسائل خانگی، در فیلد مسائل عبادات فردی و اجتماعی، اینها باید خدا را قبول داشته باشه، تابع خدا کسته باشه. نموشه که ما در یک ملک برم، مثلا در ملک استرالیا برم ما قانون زور قبول ندارم یا ما قانون زور فالو نمونم، این نموشه. تو باید اونجا تکس بدی، تو باید اونجا ترافیک نظام شرکت باید یعنی پیروی کنی، فالو کنی، نه که تو فاین میشی. اینجا نه که دیسی سیکولر افراد اگر شما خدا را قبول دارین، شما اهل بیت را قبول دارین، شما تعلیمات اسلامی را اگر قبول دارین، خب شما باید تمام مراحل زندگی باید قبول داشته باشین. خب کم تحقیق هم کسته بورین کنین، کم ذره باید بورین با اینه که بدون تعصب، بدون تنگ نظری بورین کم تحقیق کنین. هزارها کتاب لیکای شده، هزارها آرتیکلز که است لیکای شده، لیکن مزگب ایز معلوم شه که نه اوتر نیستن، واقعا نمورن. یعنی اینها به ظاهر امو نفسی از برای عقل از که است غلبه کرده و اینها به ظاهر فحشا و منکر و مخلوط نظام تعلیم اینا خوشی مایه، چون که شیطان در قالبی از نه هسته. لذا یقین کنیم که نه در نظر از ما اینا ایتیست است، اینا به ظاهر خود سیکولر مگه و اینا ایتیست است و اینا خدا را انکار مونه. خب پس نتیجه چی شد؟ نتیجه ای شد از من دین اسلام
و تعلیمات اسلامی و دعاهای امام ها که تو کنی اونها امیر میگه که مو بنده خدا باشی. انسان واقعا اگر بنده خدا بود از خود خیلی اثرات بسیار مثبت پوزیتیو برای اجتماع داره، برای خانواده داره. اگر ما واقعا همیشه خود در مقابل خدا خیال کنم، همیشه در محضر خدا خیال کنم، ما برای کس ظلم نمونم. اگر ما واقعا صحیح معنی نه مسلمان های دو نمبر، نه حتی شیعه دو نمبر که در نام شیعه هسته، اگر ما این خیال کنیم که امام زمان ما را توق مونه داره، امام زمان ما در محضر امام زمان هستم، ما روز پنجشنبه اعمال از مگیریم امام زمان مورا، اگر ما دکاندار هستم ما که است غذا اندوزی نمونم، ما احتکار نمونم، ما خدا نخواسته اگر یک جوان بگه ما امام زمان ما را توق مونه یا خدا ما در محضر خدا هستم، ما طرف ناموس مردم توق نمونم، ظلم نمونم. اگر مسلمان ها امروز در ظلم و در رشوت و در کرپشن مبتلا هستند، اینها واقعا حقیقت اسلام را نفهمیدن، اینها به ظاهر مسلمان هستند. حتی شیعه اسمو اگر اینها حقیقت را مفهمیدن، اگر اینها درک واقعی عبودیت را درک میکردن که ما بنده است تو هستم، ما طرف است تو مایم، انا لله و انا الیه راجعون، از طرف است تو دوم طرف است تو مورم، ما گناه نمیکردن، ظلم نمیکردن، برای زن خود ظلم نمونه، زن برای شوی خود ظلم نمونه، خیانت ها صورت نمیگیره. لذا وقتی که اسلام میگه که تو بنده خدا باید باشی، از خود اثرات داره، از خود پوزیتیو کسته اثرات داره. پروردگار علم مور صحیح معنی واقعا صحیح معنی مو شما را بنده خدا کسته جور کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.